وزیر کارهای داخلی اوکراین ارسن آواکوف میگوید عملیات ضد تروریستی در شهر شرقی خارکیف موفق شد که اعتراضگران طرفدار روسیه را از بناهای مأموری اخراج نماید. تخمیناً 70 اعتراضگر بازداشت شدند. در شهرهای لوهانسک و دونتسک باشد بناهای مأموری هنوز هم در تصرف اعتراضگران قرار دارند. در بلاروس هواداران میکلای افتوخوویچ در شهر هرودنا به پیشواز این فعال سیاسی برآمدند. افتوخوویچ به خاطر نگهداشت غیر شرعی سلاح و مهمات 5 سال را در زندان سپری کرد. سازمان‌های حامی حقوق بشر ممالک غربی افتوخوویچ را دیگراندیش می‌شمارند زیرا او با فعالیت‌های سیاسی و مبارزه‌اش با فساد شهرت پیدا کرده است. این صاحبکار باید 16 ماه دیگر در زیر نظارت نهادهای حفظ حقوق و ترتیبات باشد. در روسیه دادگاه کنستیتوسیونی حکم برآورد که قانون درباره به اصطلاح آگنت‌های خارجی مخالف قانون اساسی این کشور نیست. به قول این دادگاه که در شهر سنت پتربورگ قرار دارد، آگنت خارجی اصطلاح محدود کننده و یا زیر تحریم قرار دهنده نمی باشد. بر پایه این قانون روسیه هر سازمان غیر دولتی که از خارجه کمک می گیرد و در سیاست فعال می باشد باید خود را همچون آگنت خارجی ثبت نام کند. سازمان های شهروندی و حامی حقوق روسیه این قانون را محکوم می کنند. در شهر کیشینیو پایتخت مولداوا صدها معلم در نزد بینای حکومت این کشور گرد همایی تشکیل کردند. آنها شرایط مناسب کار و معاش تقاضا دارند. به قول معلمان حکومت می خواهد ساعتهای کاری آنها را افزایش دهد ولی معاش آنها را در سطح پیشترش نگه دارد. اتفاق کسبه و مقامات این کشور کمبیزاعت اروپا سعی دارند راه حل پیدا کنند. در گرجستان طرفداران مدیر برکنار شده یکی از مکتب‌های پایتخت این کشور در کنار وزارت معارف و علم راهپیمایی برپا نمودند. آنها طلب کردند که مدیر مکتب در مقامش برقرار کرده شود. مدیر 53 ساله مکتب را با عیبنامه خلافکاری مالی از وظیفه سبکدوش نمودند. شرکت معلمان و طلبه ها در اعتراض باعث شد که درس در این مکتب متوقف شد.